برای آغاز بازی دوستانه بین منتخب‌های فوتبال تاجیکستان و روسیه که در دوشنبه برگزار می‌شود ساعت‌های به شمار مانده است. شرکت ملی بوکمیکری فرمولا 55 در کوچه‌های شهر نظر و اندیشه‌های مردم را دایر به این دیدار دوستانه پرسان خواهد شد. آیا تاجیک‌ها و تاجیکستانی‌ها به غلبه تیم ملی خود باور دارند یا نه؟ رفتیم. به نظر شما در بازی منتخب‌های تاجیکستان و روسیه کدام کماندا غلبه می‌کند؟ من فکر میکنم این دفعه هم شهر بچه های ما شهر مردای تاجیک غلبه به دست میارن. ما با غلبه آنها باوری داریم. با گفته همون سخنهای اطلاعی جناب عالی فقط میگم که تاجیکستان به پیش. Это большой матч для сборной Таджикистана, и так как мы у себя дома играем в Таджикистане, я думаю, это для нас плюсом. Я ожидаю хорошего матча. Я надеюсь на нашу победу 2-1. درباره بازی تاجیکستان و روسیه چی گفته میتوانید؟ اصلا این بازی دوستانه چنانه که میدونیم و امیدوارم که در این بازی مساوی شود هم هیچ گپی باقی ندارند ولی بیشتر امید دارم تاجیکستان در این بازی غلبه به دست میارد. تاجیکستان به پیش. فکر شخصی من منتخب تاجیکستان امکان خوب دارد که مقابل روسیه بازی خوب نشان دهد. البته این از همدیگر فهمی آنها خیلی سخت وابسته می شود چون که نصف هیئت روسیه جوانان را تشکیل میدهند و با فکر شخصی من تاجیکستان میتواند با حساب 3-1 منتخب روسیه را شکست بدهد. تاجیکستان با پیش